به امید بیرون اومدن از شب‌های تار، یک داستان کوتاه دیگه از آقای هوشنگ گلشیری براتون میخونم و ببینیم تا کجاش میتونیم تو این جلسه بخونیم. لیوان چای یادتون نره. حریف شب‌های تار. سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف، همچنان با من بباف. بدون هیچ صحبتی میرم سر اصل مطلب. شروع میکنم تا برسم به اونجا که برای این جلسه کافی باشه. شب پنجم بود که باز توی خواب شنیدم کسی حرف زد. وقتی بلند شدم دیدم باز اختر یادش رفته چراغ خواب را روشن کنه. روشن کردم و از اتاق خواب که بیرون آمدم در را بستم. مبادا از سر و صدا بیدار شود. اول هم به اتاق بچه ها سر زدم. روی سارا پس رفته بود. از بس توی خواب لنگ و لگد می اندازد. اواسط آبان بود و هوا شبها سرد می شد. اما اختر حاضر نبود بخاری روشن کنیم. زیبا با همان لباس خانه می خوابد. زمستان و تابستان. شلوار و ژاکت به تن خوابیده بود. لحاف را کشیدم روی سارا. بعد هم در اتاقشان را بستم. ساعت 4:30 صبح بود. پشت پرده ها را دیدم و حتی توی کمدها را. کسی نبود. از پنجره به حیاط نگاه کردم. باران نور چراغ سر تیر کوچه را آشور می‌زد. برگ‌های توت مطبق تکان نمی‌خورد. روزنامه هنوز روی میز بود. کنار چادری که بالاخره دیروز عصر دوخته بود جدولش را حل کرده بود و در صفحه حوادث دور خبری را خط کشیده بود. بچه‌ها که رفتن بخوابند برایم خواند. پدری زنش را به خانه پدر و مادر زن می‌فرستد که مثلا برود دیدن مادرش که مریض بوده. زن می‌بیند که مادر باکیش نیست. شب را ناچار می‌ماند. نزدیکی‌های ظهر که به خانه می‌رسد می‌بیند شوهر و پسر و دخترش مردند. تتمه آبگوشتی هم روی سفره بود. گفتم آخر چرا؟ گفت یکی از بچه‌ها دختر بوده. از وقتی به دبیرستان سمیه منتقلش کرده بودند دیگر نماز نمی‌خواند. گفتم کار یک مدیر مدرسه یا گیرم مدیر آموزش یک منطقه چه ربطی به رابطه تو و خدا دارد؟ گفت اینها را هم به پای من و تو می نویسند. گفتم به پای من که گمان نکنم. رفتم بارانیم را به دوش انداختم و تخت نرد را زیر بغل زدم و سر پایی به پا تا رو به حیاط رفتم. توی حیاط کسی نبود. در را که باز کردم صدای ترمزی از خیابان آمد. میز و یک صندلی زیر نیمتاق سردر بود. دیشب گذاشته بودم. سکوت بود. گفتم اگر هستی خودت را نشان بده. صدایی نیامد. زیر توت پر از برگ بود. از 5 کاج آن طرف دیوار فقط تنه‌های لختشان پیدا بود. چراغ درگاهی را روشن کردم و سیگار و کبریتم را گذاشتم روی میز و بعد که نشستم تخت نرد را باز کردم و مهره ها را چیدم. گفتم من حاضرم. باران لبه آن طرف میز را خیس کرده بود. یک تاس به دست راست و یکی به دست چپ. گفتم زیاد نگاه کند. تاس من 1 نشست و آن یکی 6. گفتم ببینیم تا اسب اسفندیار سوی آخر آید. ریختم و بازی کردم. وقتی نوبتش شد با دست چپ ریختم و به جاش بازی کردم. گشاد داده بود. نوبتم که شد گفتم تو که بازی بلد نیستی چرا آدم را از خواب بیدار می کنی؟
ریختم و یک مهرش را زدم و خانه افشارم را بستم. 2 بار نتوانست بنشیند و من داشتم ششدرش می کردم. 3 و 2 آورد و خانه 3 را بست. تاس‌ها را برداشتم و گفتم تاس اگر نیک نشیند همه کس نراد است. 3 و 5 آمد و مجبور شدم تک بدهم که زد. گفتم دستت را بالا بگیر. نوبتش که شد دستم را بالا گرفتم و ریختم. صدایی نیامد، اما جفت 4 آمده بود که باز یک مهره را میزد. گفتم قبول نیست، تاس باید صدا کند. باز ریختم. دوباره جفت 4 نشست و یک مهره را زد. نفهمیدم که صدا کرد یا نه. صدای زنگ همسایه دست راستی نگذاشت که بشنوم. با مشت هم به در میکوبیدند. تاس‌های من هم بی صدا نشستند. گفتم هر شب خدا دیر می آید. تازه طلبکار هم هست. منتظر نشستم تا وقتی چراغ حیاط همسایه روشن شد. زن غرغر می کرد که انگار سر آورده. بعد هم چیزی به زمین خورد که شبیه افتادن لنگه بار بود. گفتم صبر کن اینها بروم بخوابند. دستش را به لبه میز گرفته بود. فقط همون یک دست را داشت. پشت مچ دستم را به لبه میز تکیه دادم، اما باز تاس‌ها توی دستم ریز ریز به هم می‌خوردند. انگار که بخواهم تکانشان بدهم، تاس‌ها را ریختم وسط و گفتم دست که داری خودت بریز. تاس‌ها را برداشت. با 3 انگشت فقط همان یک دست را داشت، با سراستینی آبی فیروزه‌ای که چاک داشت. مچش باریک بود و بیمو. مرد همسایه چیزی گفت که نشنیدم. زن فقط گریه میکرد. بلند بلند. گفتم کار هر شبشان است. بازیمان را بکنیم. تاس‌ها توی دستش ریز ریز به هم میخوردند. مرد همسایه گفت حالا اینجا ایستاده ای که چی؟ زن گفت تو برو تو، من بعد میایم. مرد گفت باز بوی خاک شنیدی؟ گفت سر چی؟ چیزی مثل سایه بود. مرد داد میزد. پس اقلن این چتر را بگیر خیس نشوی. زن گفت من که دیگر خیس آبم. باز گفت سر چی؟ رنگ مات صورتش را رو به رگبار باران گرفته بود و آب قطره قطره از نوک طره‌ای سیاه و خیس بر پره بینی تیر کشیده‌اش می‌چکید. گفتم من فقط می‌خواهم دست از سر ما برداری. چیزی گفت که نشنیدم. مرد همسایه داد میزد. باز دوباره بچه‌ات میافتد زن. آهسته گفتم 2 بار تا حالا بچه انداخته. گفت مقصودت از ما کیها بودند؟ زن گفت حالا چتر را به من میدهی که چی؟ باران که نمی آید. تاس‌ها بی صدا نشستند کنار هم و وسط. گفتم این که بازی نشد. گفت من تقلب نمی کنم. گفتم باران چی؟ گفت حالا دیگر فرقی به حالش نمی کند. تا 1-2 ساعت دیگر بچهش می افتد. من هم ریختم. تاس‌ها با صدا نشستند. گفتم با اجازه. سیگاری برداشتم. گفت برای من هم روشن کن. همچنان منتظر نشستیم و سیگار دود کردیم. حلقه حلقه های دود سیگارش مدتی معلق میماند. زن گفت تو برو تو، من بعد میآیم. مرد گفت بیا تو، مردم را بیدار نکن. زن گفت اینها که بیدارن، مگر صدای تاسشان را نمیشنوی؟ مرد گفت باز که هذیان گفتی. زن گفت خودم از پنجره اتاق خواب دیدمش. مرد آهسته گفت من که رفتم بخوابم. گفت نگفتی؟ گفتم عرض کردم اگر تو باختی باید دست از سر ماها برداری. گفت پرسیدم مقصودت از ما یا این ماها کیا بودن؟ گفتم من و اختر و آن 2 تا بچه و این زن همسایه و بچهش و حتی آن مقدمی. گفت هر کس باید خودش بازی کند. گفتم خیلی خوب،
پس باید دست از سر من یکی برداری. گفت که چی؟ گفتم همین دیگر، من شبها میخواهم بخوابم، روزها هم نمیخواهم فکر کنم. یکی مدام دارد نگاهم میکند، قدمهایم را دارد میشمارد و یا حتی نفسهایم را. گفت داد نزن، مگر متوجه نیستی که گوش ایستاده؟ بلند گفتم آنقدر گوش بایستد تا این بچه را هم بیاندازد. صدایش حجم نداشت، نمیشنیدم بلکه میفهمیدم، مثل وقتی که با خودمان چیزی میگوییم. گفت اگر بچهش همین حالا بیفتد چی؟ گفتم خواهش میکنم. گفت پس باش از سر همین بچه. بلند گفتم خانم مقدمی، بروید بخوابید، اگر سرما بخورید باز دوباره بچهتان میافتد. زن گفت مگر شما میگذارید بخوابیم؟ گفتم من حالم خوب نیست خانم، خودتان که میدانید نفس تنگی دارم، کابوس میبینم، گاهی میآیم بیرون تا هوا بخورم. مقدمی گفت بیا برویم عزیزم. اول صدای جیغ زن آمد، بعد مقدمی داد میزد. نگاهش کردم، دهانش باز بود، دو ردیف دندانهای سفیدش را میدیدم، شانه‌هایش هم تکان میخورد اما صدایی نمیشنیدم. مقدمی میگفت یک کم تاب بیاور، خودم میرسانمت. صدای جیغ زن از اعماق غار میآمد. گفت شطرنج که بازی نمی کنیم. دستش را گرفتم. یک پاره یخ بود. گفتم یعنی قبول کردی؟ گفت فقط به این معنی که کاری به کارت نداشته باشم؟ ولت کنم که هر طور دلت خواست زندگی کنی؟ گفتم قبول. گفت پس فکرات را کرده ای؟ گفتم سخت است، میدانم. گفت میخواهی از اول بچینم؟ گفتم نمیخواهد رحم کنی. گفت هر کی 5 دست برد. گفتم هرچه شما بفرمایید. انگشت‌هایم خشک شده بود. به دست چپ میمالیدمشان. تاس‌ها را بالا انداخت. جفت آورد. با این همه دست اول را بردم. صدای ماشین آمد. گفت بی خود دارد عجله می کند. کارش دیگر تمام است. داشت مهره ها را می چید. ریختم. گفت خانه گدا را ببند. گفتم اجازه می فرمایید خودم بازی کنم؟ گفت به خاطر خودت گفتم. گفتم من برای همین دارم تاوان می دهم. گفت اختر دارد بیدار می شود. گفتم تازگی ها پاش را می بندد تا توی خواب راه نیفتد این طرف و آن طرف. می نشیند لب تخت و زیر لب چیزی می گوید. بعد هم سیگاری روشن می کند اما چند پک بیشتر نمی کشد. بعد هم می خوابد. گفت نمازهای قضاش را به جا می آورد. گفتم نمی دانستم. داشتم 6 در می شدم. گفت می خواهی من بروم چای درست کنم؟ گفتم لازم نکرده، خودم بلدم. رفتم تو، زیر کتری را روشن کردم و توی قوری چای ریختم. لای در اتاق خواب را باز کردم. اختر لبه تخت نشسته بود. نوک پا رفتم جلوش نشستم. پشت به نور نشسته بود. چیزی مثل هاله گرد موهاش بود. فقط لب می جنباند. همانطور نوک پا بیرون آمدم. گریه می کردم. چند روز پیش 15مین سالگرد ازدواجمان بود. اولین بار توی یک مهمانی دیدمش با آن موهای بلند سیاه که گرد صورتش ریخته بود. پشت به دری شیشه‌ای نشسته بود و با غذاش بازی می‌کرد و با دوستش هرکره می‌کردن. شمسی همین چند سال پیش مرد. به من خبر دادن. چند روز صبر کردم و بالاخره گفتم نه نمی‌شود. گفتم مهرداد را دیدم. توی بیمارستانی در نیویورک تمام کرده بود. گفت من حالا زنگ نمیزنم. بعد هم مادرش مرد. صبح دیده بودند تمام کرده از سر نماز. نگاه هم کرد. بعد دهان باز کرد و هی نفس نفس زد تا بالاخره جیغ زد. بلند. مثل همان صدای اعماق غار.
سومش که از سر خاک برمیگشتیم گفتم برویم همان کافه که اولین بار با هم رفتیم. خب تا اینجای داستان رو دوستان عزیز داشته باشین تا جلسه بعد و ادامه این قصه زیبا. آسمان دلتون زلال و آبی.